الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. امیدوارم لحظاتون پر از خیر و برکت و سعادت در دین و دنیا باشه. اما موضوعی که بسیار مهم هست، پرداختن به اون بسیار حائز اهمیت هست از جنبه دینی و دنیایی اون، از جنبه این که ما بندگان خدا هستیم و خداوند ما را فرستاده است برای ادای وظیفه و رسالتی در روی این زمین. از جمله مهمترین فرض‌هایی که بر انسان مؤمن فرض هست و شاید کسی نیست که قرآن کریم رو بخونه و با اون در چندین آیه مواجه نشه که دستور به این فریضه هست و اون هم فریضه نماز هست که خداوند دستور داد به مؤمنین که نماز بخوانید، ان اقیموا الصلاة. و همچنین از اوصاف اهل ایمان فرمود که کسانی هستند که نماز میخوانند یا بر نماز محافظت میکنند یا دائما در نماز هستند و فرمود و اقیموا الصلاة لذکری، که نماز رو به خاطر من به پا دار. موضوعی که امروز بحث میکنیم نماز هست. از جوانب مختلف اون به این عبادت مهم خواهیم پرداخت و از اهمیت اون گرفته تا فرضیت اون، تا آثار اون و جوانب مختلفی که وجود داره. در بین عباداتی که بر بنده مسلمان فرض هست، پیامبر اکرم علیه السلام فرمود مثل من نماز بخوانید و این دلیل بر اهمیت اون و دلیل بر جایگاه خاصی است که وجود داره، وگرنه تبعیت از رسول الله علیه السلام در همه موارد واجب و ضرور هست. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ عبدالقادر ترشابی هستند. عرض سلام دارم خدمت. از اینکه قبول زحمت فرمودید بسیار متشکرم. سلام علیکم، بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بنده هم به نوبت خودم خدمت شما بینندگان عزیز عرض سلام و ادب دارم. بسیار متشکرم. نماز یکی از عبادات بسیار مهمه و هیچ مؤمنی هم نیست که ندونه نماز چیه. شاید جزئیاتی رو ندونن ولی در شکل کلی اون هم میدونن نماز چیه و اصلا شاید اسلام با نماز شناخته شده است و همه پیامبران در طول تاریخ بشریت با نماز شناخته شده اند، تا جایی که مشرکین به شعیب میگن نماز تو هست که به تو دستور میده که ما رو نهی کنی از این که در کیل و پیمانه و در وزن و در خرید و فروش خیانت کنیم، میگه که این کارو نکنی، این نمازت هست که این رو به تو میگه. و حتی مشرکین هم باز همین موضوع رو میگن و لذا جایگاه اون بسیار مهم هست. ما هم این برنامه رو اختصاص دادیم که بتونیم یک روشنگری جدیدی بندازیم بر مسائلی که مرتبط به این عبادت مهم هست، گرچه در برنامه‌های مختلف باز هم به این پرداخته شده است، چه این برنامه چه برنامه‌هایی که دیگر دوستان دارن تقدیم میکنن. ابتدا از مفهوم نماز وارد بشیم، گرچه این مفهوم برای همه تقریبا دانستنی است و میدونن. بله، در واقع نماز یا تمام کلماتی که چه عربی و چه فارسی غالبا دو تا مفهوم دارند، دو تا معنی دارند، یک معنی لغوی دارند و یک معنی اصطلاحی دارند. کلمه نماز در قرآن کریم و در سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با کلمه صلات اومده و صلات دو تا معنی داره. صلات به معنی دعا هست و صلات به معنی رحمت و حسن ثنا، یعنی تعریف و تمجید هست. در قرآن کریم به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می‌فرماید خذ من اموالهم صدقه تطهرهم و تزکیهم بها و صلی علیهم. در اینجا کلمه صلی علیهم صلات به معنی دعا اومده، میگه که از اموال اونها زکات بگیر، این گونه اونها پاک میشن، و صلی علیهم و برای اونها دعا بخون. یا اینکه در اون حدیث دیگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که هنگامی که یکی از شما به غذا دعوت شد دعوتت رو اجابت بکنه، و این کان صائما فلیصلی، اما اگر روزه بود فلیصلی. در اینجا صلات به معنی دعا کردن هست، یعنی برای اون صاحب خونه و صاحب غذا دعا بکنه. اما صلات وقتی که از جانب الله باشه به معنی ثنا هست، به معنی تعریف و تمجید هست، اونطوری که الله متعال میفرماید ان الله و ملائکته یصلون
علی النبی، الله و فرشتگان بر پیامبر درود میفرستند، رحمت خدا میاد و درودی که فرشتگان میفرستند. و در واقع وقتی که این معنی لغویش هست، اما در اصطلاح نماز اطلاق می شود بر همین، یا صلات اطلاق می شود بر همین افعال مخصوصی که در واقع یک مؤمن در 5 وقت اینها رو میخونه. البته صلاتی که به معنی دعا هست، دعا علما تقسیم کردن، میگن دعای طلب هست، دعای حاجت هست و دعای عبادت هست. یعنی انسان وقتی که دعا میکنه، در واقع صلات که دعا هست، یا از خداوند نیازی از نیازها و خواسته هایشو میخواد، و یا اینکه در واقع دعای عبادت هست، عبادت میکنه پروردگار خودش رو، مثل اینکه نماز میکنه، ستایش میکنه برای اینکه به پروردگارش تقرب بجوید. بله. در معنی لغوی چیزی رو اشاره فرمودید به عنوان یک موضوعی که شاید دانستنش مفید هست قطعاً، چون در قرآن کریم هم اومده، فرمودید این صلاتک سکن لهم. این به همون معنی دعا هست کاملا. که دعای تو برای اونها آرامش میاره. و نکته بسیار جالبی است که ارتباط بین معنی لغوی و معنی اصطلاحی اون چی هست؟ ارتباط بین معنی لغوی و اصطلاحی در این هست که در معنی لغوی در واقع صلات به معنی دعا هست و ما عرض کردیم که دعای طلب هست و دعای عبادت هست. وقتی انسان نماز میخونه درش هر دو گونه دعا هستند، یعنی هم دعای طلب هست به این معنی که در نماز بسیاری از چیزها رو انسان از پروردگار خودش میخواد، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم، و همچنین دعای عبادت هست به این معنی که با این اعمال و افعال مخصوص انسان به سوی الله متعال تقرب میجوید. در نتیجه معنی لغوی اصطلاحی بسیار به هم نزدیک هستند. بسیار خوب. اگه تعریف اصطلاحی فقهی رو بگیم به اون تعبیری که در کتاب‌های فقهی اومده که نماز عبارت است از اعمال مخصوصی در اوقات مخصوصی که با تکبیرة الاحرام شروع میشه و با سلام دادن پایان پیدا میکنه. این مجموعی است که شامل بعضی از ارکان و واجبات و سنت ها و مستحباتی است که صحبت خواهیم کرد، ولی در این برنامه فعلا در مورد اهمیت اون صحبت خواهیم کرد و اینکه مهم بودنش هست. که یک جایی هست که اینکه اگه بخوایم در باب اهمیت این صحبت بکنیم چه مواردی رو باید بحث کنیم؟ اگر در واقع اهمیت نماز بحث‌های بسیار زیادی رو داره که در واقع میشه در موردش صحبت کرد. یکی این که نخستین فرض بعد از توحید هست، روز قیامت نخستین چیزی است که انسان دربارش محاسبه میشه. تفاوت بین مسلمان و منافق هست، اسلام و شرک هست، یکی از ارکان هست. نخستین فرض، مقصود از این که نخستین فرض هست چیه این که فرمودید؟ نخستین فرض به این معنی است که بعد از توحید نخستین چیزی که، یا بعد از شهادتین اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا رسول الله، نخستین چیزی که مورد توجه و مورد اهمیت قرآن کریم و سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قرار گرفته نماز است. قرآن کریم میفرماید و ما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین حنفاء و یقیموا الصلاة. انسان ها دستور داده نشدند مگر اینکه الله متعال رو خالصانه عبادت بکنند، یکسو باشند، و بعد از اینکه این گونه، یعنی بعد از توحید و بعد از یکتاپرستی چی هست؟ و یقیموا الصلاة و یؤتوا الزکات و ذلک دین القیمه، و نماز رو بر پای بدارند و زکات بدهند و این اون دین راستین و درست هست. این پس میرسونه که در واقع بعد از توحید نخستین مطلبی که از لحاظ جایگاه یا از لحاظ تاریخی اینکه دومین فرض هست یا فقط از لحاظ جایگاه از لحاظ جایگاه و اهمیت و فضیلتش قطعاً دومین فرض هست. و بعد از این هم اون حدیث هست از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که وقتی که معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه رو برای دعوت به یمن فرستاد، پیامبر برای در واقع بدرقه معاذ بن جبل، در رکاب معاذ بن جبل حرکت کرد و بعدش به معاذ بن جبل توصیه هایی کرد. گفت شما اونجا که میرید با یک قومی از اهل کتاب برخورد میکنید، وقتی که به اونها رسیدید اونها رو دعوت بده که الله اله الا الله و ان محمد رسول الله. اول به این طرف دعوت بشه بده، بعدش گفت به توحید، به یکتاپرستی، و بعد گفت فإن أطاعوك لذلك فعلمهم ان الله افترض عليهم 5 صلوات. اگر در بحث توحید از تو پیروی کردند، بعد به اونها اعلام بکن که الله متعال 5 نماز رو بر شما فرض کرده، و بعد زکات و مسائل دیگه مطرح میشن. مهم این هست که باز هم در این حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم
تأکید بر این شده که بعد از توحید و یکتاپرستی نماز هست و این میرسونه که نماز در واقع بعد از اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله دومین میشه از این رکن است. حدیث هم برداشت کرد که از لحاظ دعوی هم اگه اولویت ها رو نگاه کنیم، اولویت اول توحید هست، بعد از توحید دعوت به نماز هست. یعنی اونایی که دعوتگرن و دارن مردم رو راهنمایی میکنن واجبشون هست که بعد از اینکه توحید رو تبیین کردن برای مردم، نماز رو به مردم یاد بدن و به اونها دعوت بدن که نماز بخونند. و در واقع هم شاید خیلی هم چیز عجیبی نباشه این موضوع، از این جهت که عبودیت و بندگی خداوند اصل توحید هست و اگه توحید رو دسته‌بندی کنیم، توحید عبادت مهمترین رکن از یا بخش از انواع توحید هست که توحید ربوبیت و الوهیت و اسماء و صفات نگاه کنیم. آیا بر امت‌های قبل هم نماز واجب بوده؟ به طور قطع اون چه مسلم هست، اون چه در قرآن کریم اومده، اون چه در سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اومده، نماز بر امت‌های گذشته هم فرض و واجب بوده، اما شاید که نه به طور قطع شیوه های نمازی رو که دیگران میخوندن، امت‌های گذشته میخوندن با شیوه نمازی که امت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم میخونه متفاوت هست. اما عبادتی به نام صلات و نماز در امت‌های دیگه فرض بوده و در قرآن کریم هم اومده. من جمله در رابطه با ابراهیم علیه السلام اومده که ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاة. ابراهیم میگه پروردگارا من فرزندانم را در واد غیر ذی زرع، در اون وادی که هیچ گونه کشت و آبی درش وجود ندارد، نزد بیت الله من گذاشتم. چرا اونجاشون گذاشتم؟ ربنا لیقیموا الصلاة، تا این که نماز رو برپا بدارن. این مشخص هست که حتی ابوالانبیا اونطوری که ابراهیم علیه السلام معروف هست نماز بوده در اونجا. همچنین در رابطه با موسی و هارون علیه السلام اومده که وجعلوا بیوتکم قبلة و اقیموا الصلاة، خانه هایتون رو قبله قرار بدید و نماز رو برپا بدارید. پس معلوم میشه که در میان قوم موسی علیه السلام هم این جریان وجود داشته. در رابطه با عیسی علیه السلام هم نقل قول هست که و اوصانی بالصلاة و الزکات ما دمت حیا، پروردگارم مرا وصیت به نماز و زکات کرد تا زمانی که من زنده بودم. همه اینها در واقع دلیل بر این هستند که در امت‌های گذشته هم نماز بوده. از یک طرف اهمیت نماز میرسونه، همونطوری که توحید در امت‌های گذشته بوده نماز هم بوده. در رابطه با اسماعیل علیه السلام اومده که و کان یأمر اهله بالصلاة و الزکات و کان عند ربه مرضیا. ایشون اسماعیل علیه السلام خانواده اش را به نماز و زکات دستور میداد و نزد پروردگار در واقع مرضی، انسانی پسندیده بود. همه این دلایل میگن که نماز در امت‌های گذشته هم واجب بوده و این میرسونه که اهمیت داره این نماز از ابراهیم علیه السلام گرفته تا سایر انبیا تا امروز که بر امت محمد فرض است. در مورد مریم، در مورد زکریا، در مورد یحیی، در مورد داوود و بقیه انبیای دیگه هم باز اومده. همونطوری که ابتداً اشاره شد در مورد شعیب هم باز همین موضوع هست و البته شاید تنها نماز نیست که در میان همه ملت ها بوده، بقیه عبادات دیگر هم مثل زکات، مثل روزه در میان اونها بوده. میان برنامه رو میبینیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون پرداختیم به اهمیت نماز و اینکه اولین فریضه است که بعد از توحید بر مسلمانان فرض هست و اینکه این فریضه در میان ملت‌ها و امت‌های قبل از اسلام هم بوده، از ابوالانبیا آدم گرفته تا پیامبر اکرم محمد خاتم انبیا. این فریضه یکی از مسائل بسیار مهمی بوده. سوال اینجاست آیا فقط نماز هست یا بقیه عبادات دیگر هم مثل بقیه ارکان اسلام هم در میان امتهای دیگه بوده؟ لذا چون که دین همه پیامبران هم دین اسلام بوده.
در واقع یه اشاره شد قبل از میان برنامه مبنی بر این که بسیاری از این احکامی که انجام میدیم مثل نماز، مثل روزه، مثل زکات، مثل حج به نحوی در امتهای گذشته هم وجود داشته به عنوان عبادت که عبادت میکردن، اما شکلشون طریقه انجامشون یه مقداری متفاوت بوده. بله. شاید وضوی خاصی داشتن، شاید وضو هم بوده به این شکل، اما چیزی در این باب وارد نشده که عین این نمازی که ما میخونیم اونها هم عین همین رو خونده باشه. نه اصلا چنین چیزی حتما تفاوتی داشته. بله بله. مثل همونطوری که در مورد روزه گفته میشه، همونطوری که در مورد زکات هست. میدونیم که ابتدایی ترین چیزی که در مورد قابیل و هابیل مطرح هست، دو تا فرزند آدم، بحث وقتی که تقدیم کردن صدقه رو، حالا همون زکات فرضی که باید میدادن، ما به اسم زکات، با اون وقت هم به اسم صدقه یا قربانی که تقدیم میکردند، جزو یکی از امور متمایزی بوده بین انسان صالح و انسان غیر صالحی که در اون زمان بوده. بسیار مهم هست اینکه آیا تفاوت دیگری مستقل بودن اینکه به تنهایی بر پیامبر واجب شده استقلال این عبادت نماز؟ ببینید، یکی از مباحثی رو که علما مطرح کردن در رابطه با اهمیت نماز این هست که سایر عبادات رو الله متعال وحی میکرد به جبریل به وسیله قرآن و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آیات الهی، و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این آیات الهی رو برای امت میخوند و این گونه فرض میشدن، مثل زکات، مثل روزه، مثل سایر عبادات. اما نماز یک وجه تمایز و خصوصیتی داره، این هست که الله متعال نماز را به صورت مستقیم بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم واجب کرد. اون هم غالبا در سال 10 بعثت، هنگامی که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم به اسراء و از اسراء به معراج برده شد، به آسمان‌های بالا برده شد. اونطوری قرآن کریم به بحث اسراء هم اشاره کرده در سوره مبارکه اسراء، اونجایی که می‌فرماید سبحان الذی اسری بعبده لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی. به هر حال از اونجا به آسمان‌های بالا، در اونجا الله متعال به صورت مستقیم در سدرة المنتهی در آسمان هفتم بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم 50 تا نماز رو در ابتدا فرض کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مسیر برگشت، اونطوری که در حدیث صحیح بخاری اومده، با موسی علیه السلام ملاقات کرد. گفت بله، ارمغان تو برای امت چی بوده از جانب پروردگارت؟ گفت بله، خدا 50 تا نماز فرض کرده. موسی علیه السلام گفت من بنی اسرائیل خیلی تجربه کردم، امت تو توانایی خوندن 50 نماز رو ندارن، برو از پروردگار تخفیف بخواه. به هر حال این رفت و آمد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بین پروردگار و در واقع موسی علیه السلام تکرار شد تا اینکه الله متعال نمازها رو 5 نماز کرد و فرمود اینها 5 نماز هستند ولی اجر و پاداش 50 تا نماز رو دارند. آخرین باری که پیامبر نزد موسی اومد، موسی گفت باز هم برو تخفیف بخواه. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود اینقدر تخفیف خواستم که دیگه شرمم میاد که بیشتر برم از پروردگار بخواهم، و این گونه 5 نماز باقی موند. در نتیجه علما این استدلال در اجر 50 هستند، ولی در اجر والحسنة بعشر امثالها، در اجر 50 تا هستند، ولی در واقع ما 5 فرض رو در شبانه روز میخونیم و علما میگن این دلیل بر اهمیت نماز هست که الله متعال نماز را به صورت مستقیم بدون واسطه جبریل در شب معراج بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرض و واجب و به این کیفیت و این شکل خاص و در یک جایگاه مخصوصی و در یک شرایط خاصی که همه این شرایط شرایط ویژه‌ای هست که برای نماز تدارک دیده شده است و اگر خداوند این رو بهش اختصاص داده قطعاً دلیل بر اهمیتش هست، وگرنه برای خداوند کافی بود به الهام کنه به دل پیامبر، حتی نیاز به اینکه آیاتی هم بیاد نمی بود. مثل خیلی از احکامی هست که به این گونه بوده. ولی بحث این که این در سال 8 هست، آیا تا سال 8 نماز خونده نمی شده؟ در سال 10 هست. سال 10 هست. بله. آیا تا سال 10 نماز خونده نشده؟ اون چی که در روایات اومده چرا مشخص هست، حتی در روایات اومده که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حتی آیات هم قبل از این هم بحث نماز رو اشاره کردن و در روایات صحیح هم وارد شده که قبل از این هم پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با صحابه نماز می‌خوند. اما اون چه مسلم هست، نماز به این شکل 5 وقت و به این صورتی که بر امت فرض شده قبل از این نبوده، ولی به نحوی قبل از اون هم پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و صحابه نماز می‌خوندن.
این بعضی از روایات هست که میگه نماز ابتداء 2 رکعت بوده. این 2 رکعت بعداً مثلا نمازهای 4 رکعتی 2 رکعت بودن، همونطوری که در حدیث ام المؤمنین عایشه هست که میگه این در سفر به همین شکل بود، اما در کسی که در غیر سفر هست 4 رکعت شد، 4 رکعتی شد. بله. و این ثابت پس قبل از ابتدایی ترین، همونطوری که ابتدا اشاره فرمودید، از ابتدایی ترین عباداتی که در همون ابتدای وحی بر پیامبر بوده بحث عبادت و طاعت خاصی بوده به اسم نماز. حالا تعداد رکعاتش فرق میکرده احتمالاً و شرایطی که براش در نظر گرفته شده فرق میکرده، قبله، جهت قبله فرق میکرده مسلماً. و اما بعد هست که بعضی از فرائض اون کامل میشه، اینکه جهت قبله باشه، اینکه به چه شیوهی صورت بگیره، اینکه حتی بحث وضو گرفتن برای نماز، این هم باز در مدینه هست که اتفاق میفته. آیاتی که از در سوره مائده اومده فکر کنم. بله، آیا این آیه مدنی هست یا مکی هست؟ من الان سوره مائده عموما مدنی هست. مائده عموما مدنی هست و این نشون میده که مدنی هست، مگر اینکه جزء استثناء باشه، چنانچه در قرآن کریم در بعضی از یعنی میگم شاید جزء استثناء باشه که مثلا بعضی از آیات با وجود اینکه مدنی، بعضی از سوره ها با وجود اینکه مدنی هستند، بعضی از آیاتشون مکی هستند. حالا نمیدونم که این سوره مائده در واقع در اینجا جزء اونهاست، این آیات سوره وضو، آیات و این جالب هست. بس اینه که خیلی از عبادات این گونه هست که کم کم شکل یعنی جدیدی پیدا میکنه. ابتداءً 2 رکعت هست، بعد تبدیل میشه به 4 رکعت در نمازهای 4 رکعتی، بعد دیگه در سفر مثلا کوتاه‌تر میشه. مثلا سفر هم احکام آیات سفر رو وقتی که نگاه میکنیم باز هم مدنی هست، مکی نیستن و اونها هم متعلق به این هست بعد اینکه میان مدینه و استقرار و بحث سفر و این قضایا پیش میاد مطرح میشه کاملا. و وضو هم همچنین بعداً هست که بهش اضافه میشه. بسیار خوب، خیلی جالب هست بحث نماز با این شکل و ویژگی هایی که شاید کمتر بحث شده پرداخته شده باشه بهش. از دیگر اهمیت های نماز اینه که گفته میشه رکن، یکی از ارکان مهم اسلام هست، یا بعد شهادتین اولین رکن از ارکان اسلام. بله، در واقع ما حدیثی داریم، حدیث صحیحی که در صحیح بخاری و مسلم هست از رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که پیامبر فرمودند که بنی الاسلام علی 5، اسلام بر 5 چیز بنیاد گذاشته شده. شهادت لا اله الا الله و ان محمدا رسول الله، نخستینش شهادتین هست و بعد از اون پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند و اقام الصلات، برپا داشتن نماز و ایتاء زکات و حج و روزه ماه مبارک رمضان. این 5 تا رو به عنوان رکن ارکان، مهمترین ارکان اسلام پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم معرفی کردند. علما میگن این مانند خیمه است که اون چوب وسط و اساسی خیمه که خیمه رو نگه میداره همون شهادتین هست و بعد از اون 4 تا رکن دیگر یعنی نماز و زکات و حج و روزه، اینها 4 طرفشون ستونهای دیگه هستند که نگهش میدارن که هر یکی از این ستونها بیفته خیمه به نحوی ناقص میشود. اما خب اگه اون ستون وسطی که توحید هست که بیفته دیگه خیمه وجود ندارد. این میرسونه که نماز در واقع رکنی از ارکان اسلام هست. همینطور پیامبر اکرم هم بعد از توحیده، بعد از یکتاپرستی است. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث دیگری فرمودند که آیا شما رو من با خبر نکنم از ستون اسلام و عمود اسلام و اون کوهان اسلام که چی هست، اون قله اسلام که چی هست؟ صحابه عرض کردند بلی یا رسول الله. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود رأس همه امور اسلام هست و بعدش فرمودند و عموده الصلات، اون ستون اسلام که باعث نگهداری اسلام میشه نماز هست و قله اسلام جهاد در راه خداست. این هم نشون میده که اسلام ستونی از نماز ستونی از ستونهای دین هست، همونطوری که در حدیث دیگه دوم هم اول هم بهش تاکید شده بود. ولی در این حدیث فقط نماز رو به عنوان عمود و ستون دین نام میبره. بقیه رو در احادیث دیگه اومده که رکن اسلام هستند، ولی به اون تأکیدی که روی نماز شده اون تأکید روی بقیه فرائض دیگه نشده. آیا این درست است؟ کاملا اینطوری است، به دلیل اینکه ببینید پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله مثلا در مورد حج میفرمایند الحج عرفه، با وجود اینکه حج ارکان دیگه‌ای داره، احکام فرائض دیگه داره، اما میگه الحج عرفه، یعنی اساسی ترین رکن حج
وقوف در عرفه هست. به این خاطر پیامبر رکنهای دیگه هم داره. پیامبر میگه الحج عرفه، یعنی وقوف در عرفه از تمام احکام حج اهمیت بیشتری داره. اینجا هم وقتی که میگه با وجود اینکه اسلام ستونهای دیگری داره، ارکان دیگری داره، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میگه که عمود اسلام و ستون اسلام نماز هست، معنیش این هست که نماز اهمیتش نسبت به بقیه از همه چی هست، بیشتر هست و بالاتر هست. بله. احادیثی هست در بحث این که موضوع این که فرق بین مسلمان و کافر نمازه، یا اون به تعبیر این که العهد الذی بیننا و بینهم الصلاة، کلمه عهد رو به کار میبره. این رو چطوری تفسیر میکنید یا چطوری میشه ازش برداشت کرد؟ در رابطه با، من فکر میکنم تنها عملی در اسلام که ترکش به نحوی در احادیث کفر گفته شده مسئله نماز هست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در اون حدیث صحیح فرمودند که من ترک الصلاة متعمدا فقط کفر. کسی که نماز رو عمدن ترک بکنه کفر هست. حدیثی که شما اشاره کردید که پیمانی که بین ما و اینها وجود داره نماز هست، اگر نماز رو ترک بکنن در واقع دچار مشکل شدن. به این خاطر بخشی از علمای اسلام تارک نماز رو کافر دونستند و گفتند کسی که هرگز نماز نخونه قطعا از دایره اسلام خارج میشه و کافر میشه. اما برخی ها در واقع این احادیث رو به نحوی توجیه و تعویل کردند، گفتند ترک نماز کار کفار هست، عمل کفری هست، عملی است که مربوط به مشرکین هست، مربوط به مسلمانان نیست. اما اینکه کسی که نماز رو ترک بکنه مطلقاً از اسلام خارج می شود، اینطوری نیست. مثل اینکه پیامبر اکرم اگه منکرش نباشه، اگه البته منکرش نباشه، منکرش که باشه به طور قطع کافر میشه و از دایره اسلام خارج میشه. مثل اینکه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در احادیث دیگری مثلا فرمودند کسی که فلان کار انجام میده کفر ورزیده، اما اونجا کفر به معنی خروج از ملت و خروج از دین نیست، بلکه به معنی این است که عملش عمل کفرآمیز هست. مثل اینکه پیامبر در اون حدیث دیگه فرمودند که کسی که 3 خصلت داشته باشه منافق خالصی است. معنیش نیست که اون نفاقی که از اسلام خارج میشه نفاق اعتقادی نیست، نفاق اعتقادی نیست، بلکه یعنی اعمالش اعمال منافقین هستند. اینجا هم علما میگند معنی این احادیث این هستند که عملش شبیه عمل کفار هست، عملش شبیه عمل مشرکین هست. اما میشه این برداشت رو کرد که چگونه اون همونطوری که هر چیزی از ظاهرش پیداست. ظاهر یک مسلمان اینه که نماز بخونه. وقتی نماز نمیخونه به چی چیزی میشه اون رو جدا کرد از کافر؟ از غیر مسلمان نمیشه جداش کرد. اونی که ظاهر رو جدا میکنه و میشه برش حکم کرد که این مسلمان و اونی که غیر مسلمان، اینی که این نماز میخونه نماز نمیخونه. در فقه هم خیلی داریم که وقتی کسی رفت میگه آیا این نماز میخونه، میگه پس میگه شهادتش قبوله. بله. و این رو یکی از علائم و یکی از نشانه های مسلمان بودن قرار میدن. حتی در بحث نماز جنازه هم همین موضوع هست، میگن که هیچ کسی اگر گواهی نده کسی که نماز خونده نماز جنازه هم برایش نخونه، چون مشخص نیست مسلمان هست یا نیست. بله. بسیار متشکرم. چون جزو ظاهرترین و بارزترین نشانه مسلمان بودن اینه که نماز بخونه. زکات رو میشه پنهانی داد، روزه رو میشه گرفت کسی هم ندونه، حج رو هم خب در عمر 1 بار انجام میدن، اما نماز چیزی است که روزانه 5 بار انسان انجام میده و امکان نداره یک مسلمانی اگر مسلمان هست و ایمان رو قبول داره، اسلام رو قبول داره، این فریضه به این مهمی رو ترک کنه. توقف دیگری میکنیم، برمیگردم خدمت شما. با من بمونید، توقفی میکنیم، برمیگردیم به استودیو. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. بحث بسیار مهمی است. از همه شما میخوام تا انتهای این برنامه با ما بمونید و این بخش پایانی رو هم ببینید. گرچه در این بخش هم صحبت‌های ما همچنان در مورد این موضوع ادامه خواهد داشت در برنامه‌های بعدی. در مورد این که مطلبی که گفته شد امروز صحبت کردیم، اولین فریضه بعد شهادتین هست، فریضه‌ای است که بر همه ملت‌ها و امت‌ها بوده. همه پیامبران این فریضه رو داشتن و عبادتی است یا فریضه است که مستقیما از طرف خداوند بر پیامبر نازل شده در شرایط خاصی، در وقت معراج، در آسمان هفتم و به اون شیوه و شکلی که جناب عالی به تفصیل به اون اشاره کردید و فرمودید که رکن مهم اسلام هست بعد از شهادتین. یکی از چیزهایی که مطرح هست بحث
قیامت هست و اینکه حساب و کتاب انسان در روز قیامت و جایگاه نماز در اونجا. بله، در واقع در میان توده های مردم یک سخن یا یک قطع شعری رد و بدل میشه مبنی بر این که روز قیامت که جانگداز بود اولین پرسش از نماز بود. این در میان خیلی از مردم رد و بدل میشه و در واقع این ریشه نبوی داره، به این معنی که در حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث صحیح وارد شده که همونطوری که ما درباره اهمیتش گفتیم اونجا هم هست اول ما یحاسب علیه العبد یوم القیامه الصلاة. نخستین چیزی که روز قیامت بنده به خاطرش محاسبه میشه نماز هست. البته بعد از توحید و یکتاپرستی به طور قطع، یعنی در میان اعمال، نه در باب مسائل اعتقادی. در باب مسائل اعتقادی خب کسی که اعتقادش اشکالی داشته باشد دیگه اصلا به اعمالش پرداخته نمی شود. اما نخستین عملی که روز قیامت انسان به خاطرش محاسبه میشه نماز هست. در این حدیث اینطوری اومده در ادامش، این خیلی جالب هست که نمازش محاسبه میشه. اگر در فرائضش نقصی وجود داشته باشد الله متعال میگوید که ببینید آیا بنده ام نمازهای نفلی داره که اون فرائضی رو که ناقص هستند کامل بکنه یا نه. اگر نوافل باشند خب اونا رو کامل میکنند و بعد از اون به اعمال دیگر پرداخته می شود. در حدیث اینطوری اومده. ولی اگر فرائض کامل نباشند، یعنی نمازهای فرضی که بر ما واجب هستند کامل نباشند، دیگه اصلاً به اعمال دیگه پرداخته نمیشه. از همینجا پرونده اعمالش بسته میشه و این خیلی خطرناک است برای کسانی که در نمازشون نقص هست. باز تفسیر دیگری نیست از اون حدیثی که نشانه کافر بودن کسی که نماز رو ترک میکنه؟ چون وقتی که نمازش رو ترک کرده دیگه بقیه رو ازش نمیپذیره و این نشانه کفره که از کافر است که دیگه اگه مسلمان نباشه هیچی ازش پذیرفته نمیشه. خب قطعا علما یکی از اون کسانی که میگن کسی که نماز نخونه از دایره اسلام خارج میشه از چنین احادیثی به صورت قطع استدلال میکنن. بگذارید من اینجا به این نکته هم اشاره بکنم که در واقع در حدیث دیگه هم اومده که سنت ها کامل کننده سنن رواتب و نوافل کامل کننده فرضها هستند. پس چه خوبه که با توجه به این حدیث امروزه متاسفانه خیلی از مردم فقط فرضها رو میخونند و مسجد رو ترک میکنند. البته درسته که سنت و مستحب این هست که سنن و نوافل در داخل خونه خونده بشن، ولی خب خیلی ها متاسفانه کوتاهی میکنند، سنت ها رو نمیخونند، نوافل رو نمیخونند. در این حدیث تاکید بر این هست که ما از کجا اطمینان داریم که فرضی رو که میخونیم کامل هست، نقصی درش وجود نداره، مشکلی درش وجود نداره. در نتیجه باید به صورت قطع سنت های رواتب رو تلاش بکنیم بخونیم، نوافل رو بیشتر بخونیم تا اگر در فرائضمون نقصی وجود داشته باشه به وسیله اینها کامل بشه، که مسئله همونطوری که در حدیث هست خیلی سخت هست. اگر فرائض کامل نشن دیگه حال انسان زاره در واقع. بله. اینجا یک مسئله که پیش میاد این هست که اگه کسی نمازی رو ترک کرد چیکار کنه که این رو جبران کنه؟ چطوری قابل جبران هست؟ خب ترک نماز نخستین چیزی که بحثی وجود داره که نماز رو عمدن ترک کرده یا مثلا سهوا ترک کرده یا خواب افتاده. اگر عمدن ترک کرده باشد خیلی علما بر این باور هستند که این دیگه قضایی ندارد، فقط باید توبه و استغفار بکنن نزد پروردگار که از دوباره مرتکب چنین عملی نشود. اما اگر مثلا خواب افتاده یا فراموش کرده، اون حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هست که من نام عن صلاة او نسیها فلیصلیها اذا ذکرها. کسی که از نمازی خواب افتاد و یا اینکه فراموش کرد، به محض اینکه بیدار شد، به محض اینکه بیادش افتاد، قضایی اون نماز رو بیاره. عموم حکم این هست، اما برخی از علما گفتند کسانی که نمازهای فرض رو ترک کردند عمدن و الان دارن نماز میخونند، سعی بکنند با خوندن نوافل و توبه و استغفار کاری بکنند که اون گذشتهشون جبران بشه. خداوند ازشون بپذیره این نوافل رو به جای اون فرائضی که ترک کردن عمدن بپذیره. حالا این بحث فقهی هست که بعداً اگر فرصتی بود بون خواهیم پرداخت که آیا نمازها قضا دارند یا قضا ندارند. خودش یک مقوله جدایی هست که هم اختلاف نظر درش هست از لحاظ فقهی و همین که مبحث طولانی تری خواهد. بله. سوال این که اولین سوال از نماز هست، آیا در این سوال از
در قبر اتفاق میفته یا سوال روز قیامت حساب و کتاب هست؟ سوال نکیر و منکر که هست این موضوع درش نیست. اشاره بهش نشده. اون چیزی که در رابطه با منکر و نکیر اومده یا به اصطلاح نکیر و منکر اومده این هست که 3 تا سوال اساسی ازش پرسیده می شود که پروردگارت چیست، نبیت کیست، که همه ارکان ایمان هستند، در نماز نیست. و به نظر می رسد این در روز قیامت هست، در صحرای یعنی در برزخ نیست. حداقل اینطوری به نظر می رسد. اول ما یحاسب علیه العبد یوم القیامه، روز قیامت. گرچه پیامبر در اون حدیث هم فرمودند که من مات فقط قامت قیامته، کسی که بمیرد قیامتش برپا شده و شروع شده. ولی محاسبه اعمال غالبا روز قیامت حساب و کتاب روز قیامت هست. بله. بعد از برزخ حساب و کتاب نیست، بلکه یک مقدمه‌ای هست، مقدمه‌ای برای حساب کتاب هست. بله بسیار خوب. یک اشاره شده که اگه بخوایم میزان اعمال رو بسنجیم، یعنی اگه نگاه کنیم به بهترین اعمال انسان، به کجا باید نگاه کرد؟ ببینید در اون چی که کلمه شهادتین که ما بحث کردیم که در دیگه جایگاه خودش داره، مسئله اعتقادی هست و اگر اون نباشه دیگه چیزی از اسلام و دین وجود نداره. ولی بعد از اون اگر ما بیاییم و به احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نگاه بکنیم، بعد از اون باز هم میبینیم جایگاه نماز هست. این هست که وقتی که از پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم پرسیدند که ای الاعمال احب الی الله، در میان اعمال کدوم یکی نزد پروردگار محبوب تر هست، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در جوابش فرمودند الصلاة علی وقتها، اون نمازی که در وقت خودش خونده بشود. بعدش پیامبر وقتی پرسیدن بعدش چه عملی، فرمود بر الوالدین، نیکی به پدر و مادر. و بعدش فرمودند بعد از اون چه عملی، فرمود الجهاد فی سبیل الله. این نشون میده این حدیث که در واقع در میان اعمال نماز مهمترین عمل هست. بعد از مسئله توحید و بعض مسائل اعتقادی مهمترین عمل هست که همونطوری که در احادیث دیگه هم بهش اشاره شده، وقتی نماز نباشه دیگه بقیه دین هم زیر سوال میره و چیزی باقی نمیمونه. بله، سوال هم از بقیه نمیشه. در بعضی از روایات فرموده افضل الاعمال رو، بعضی فرموده احب الاعمال الی الله. این خود دلیل بر این هست، تنوع الفاظ هم دلیل بر این هست. از هر زاویه‌ای به این مسئله نگاه کنیم باز بهترین عمل نزد خداوند نماز هست و اون هم که با ارکان و واجبات خودش و دقت بسیار زیادی که در این موضوع هم شده. ما متوجه هستیم رسول الله علیه السلام به یک شخصی که میاد نماز میخونه میگه برگرد نماز نخوندی، برو دوباره از اول نماز بخون. اینها همه تأکید بر این هست که باید این نماز رو به درستی خوند، به خوبی این رو به جا آورد و دلیل بر اهمیتش هست. چشم پوشی نمیشه از جزئیاتی، بگه خب حالا اشکال نداره این دفعه اینجوری خوندی، اشکال نداره دفعه دیگه یه جوری دیگه بخون. بله، به همین خاطر هم در بحث نماز آیات و احادیثی که اومدن مسئله اداء نماز رو مطرح نکردن. مسئله اقامت الصلاة اومده، از اقام یقیم و اقامتن، یعنی درست و صحیح و محکم و پابرجا خوندن نماز رو. بله، این نیست که فقط نماز خونده بشه، بلکه به خوبی خونده بشه این نماز. کاملا. یک چیزی هست که خیلی مهمه که ما بعضی وقتا هست میبینیم که نماز رو میخونیم، خیلی از ما، حالا جناب علی اشاره کردیم بحث این که اقامه نماز باشه، نه اینکه نماز رو فقط همینطوری ادا کنیم و به جا بیاریم. اهمیت این نماز که خونده میشه و لذت بردن از نماز، همونطوری که معروف هست رسول الله علیه السلام از نماز دیدی که به نماز داشتن غیر از فقط اقامه نماز هم بود، بالاتر از این بود. کاملا. در واقع نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از نماز خوندن نه تنها این که به عنوان یک وظیفه و به عنوان یک واجب انجامش میدادند، بلکه در کنارش از این نماز خوندن لذت میبردند. و در واقع انسانهای مؤمن هم اینگونه هستند که وقتی به نماز میستند از تسبیح و تحمید و ذکر و یاد پروردگار لذت میبرند و این نماز هست که نزد پروردگار ارزش دارد. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث صحیح فرمودند که از دنیا، از اون چی که در دنیا وجود دارد، زن و عطر و خوشبویی نزد من محبوبیت دارد. از امور دنیوی، از اون چیزی که در دنیا وجود دارد. و بعدش فرمودند و جعلت قرة عینی فی الصلاة،
خنکی چشمان من در نماز قرار داده شده است. یه نماز باعث شادی من میشه، فرح بخش هست، لذت بخش هست. نور چشم من نماز هست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند این هست که رسول خدا صلی الله علیه و سلم علاوه بر فرایض در واقع نوافل بسیار زیادی میخوندند و شبها به اندازه‌ای به نماز می ایستادند که پاهای مبارک ورم می کرد. اگر لذت نمی بود، اگر فرح بخشی نمی بود، اگر خوشحالی نماز نمی بود، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این گونه نبود. همینطوری وقتی صحابه ازش پرسیدند که چرا یا رسول الله در حالی که قد غفر الله ما تقدم من ذنبک و ما تأخر، خداوند گناهان گذشته و آیندهت رو بخشیده، با وجود این شما این همه عبادت میکنید که پاهایت ورم بکنن؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود افلا اکون عبدا شکورا، آیا من بنده سپاسگزاری نباشم؟ این نشون میده که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم همونطوری که در این روایت اومده از عبادت ها و به ویژه عبادت نماز لذت میبرد و نور چشم، سردی چشم که کنایه از خوشحالی هست. بله، و بلال میگفت که در واقع با اقامه نماز و اذان گفتن ما رو خوشحال بکن. معلوم میشه که نبی اکرم صلی الله علیه و سلم از نماز لذت میبرد و جا داره ما هم اینطوری نمازی بخونیم. بله، بسیار جالبه. نماز خوندنی که به این شیوه هست که خیلی نمیشه اینجوری خوند. واقعا سخته. واقعا سخته. نمیشه. مثل رسول الله علیه السلام قطعا کسی نمیتونه اینطوری بخونه، ولی به هر حال تلاش بکنیم باید سعی کنیم به این نزدیک بشیم. یعنی به هر حال اگر هم به اونجا نرسیم، ولی اگه درصدی از اون نماز خوندن هم در نمازهای ما می بود، حتما دنیا رو متحول میکرد و بی دلیل نیست که خداوند در قرآن وقتی که بحث شعیب رو میاره میگه اونا بهش میگن نمازت هست تو رو دستور میده ببین. یعنی این نماز اینقدر اثرگذار هست در عملکرد و رفتار انسان که انسان رو متحول کنه، موضع گیری هاش رو تعیین کنه. این نمازه که موضع گیری رو تعیین میکنه. یا در خود قرآن کریم ان الصلاة تنهی عن الفحشاء والمنکر، نماز باید بتونه اینقدر کارگر باشه که انسان رو از فحشا و منکر باز داره. ولی متاسفانه در این روزگار ما خیلی فاصله گرفتیم. اما باز با این وصف توصیه به نماز یکی از مهمترین نکته هایی است که جناب عالی اشاره فرمودید. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. از حضورتون جناب شیخ عبدالقادر ترشاوی بسیار متشکرم. از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید متشکرم و امیدوارم که تونسته باشیم بخش هایی رو از یک امر بسیار عظیمی که برای همه شما آشکار هست رو روشن‌تر کرده باشیم و نور رو به اونجاها متوجه کرده باشیم. نماز بخونید که مهمترین فریضه‌ای که بعد از توحید هست نماز هست. تا هفته آینده همه شما را به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.